با عرض سلام. تو این فیلم آموزشی میخوایم راجع به مبحث طراحی تقاطع تو نرم افزار CSD مپ صحبت کنیم. اجازه بدین اول من یه فایل سمپلی رو واکنم کنم و یه نمونه از یه تقاطعی که طراحی شده تو این نرم افزار. طراحی تقاطع یه سری قدم‌های مختلفی داره. یکی بحث حالا طراحی آیین‌نامه‌ای رمپ و لوپه که هدف ما تو این فیلم آموزشی این مطلب نیست. به هر حال تمام کسانی که طراحی تقاطع میکنن جزئیات ضوابط آیین‌نامه‌ای رو خودشون خوب میدونن. یه سری ترسیم هایی هست توی این بحث طراحی تقاطع، یعنی پلان مسیرهای رمپ و لوپ. خود بحث نوع ترسیم کردنش و نحوه ترسیم کردنش، اینو یه توضیحات مختصری توی این نرم افزار حالا ارائه میشه برای اینکه کاربر ببینه که چطوری میتونه مثلا یه قوسی رو با مشخصات مختلف در واقع طراحی و ترسیم کنه توی این نرم افزار. عمده بحثی که روی بحث طراحی تقاطع توی این نرم افزار حالا توی این فیلم آموزشی میخواد راجع بهش صحبت بشه، تو بحث بعد از پلن مسیره که همونطور که میدونین بعد از پلن مسیر که در واقع پلن یه مسیری حالا شامل رمپ و لوپا، حالا به این صورت به صورت یه قوس‌های شبدری طراحی میشه، در واقع یکی از سخت‌ترین کارها خط پروژه گذاریه برای رمپ و لوپاس. اونم به این خاطره که هر کدوم از این مسیرها در واقع توی اون قسمت هایی که متصل میشن به مسیرهای اصلی باید خط پروژهشون منطبق باشه با خط پروژه راه اصلی و در واقع این خط پروژه راه اصلی هرچی هست، خط پروژه رمپ و لوپ هم توی اون نقاطی که در واقع داره میچسبه به مسیر اصلی باید تبعیت کنه از این خط پروژه. این کار برای مهندسی که داره کار میکنه یا طراحی که داره کار میکنه خب کار بسیار سختیه اکثر اوقات. دلیلش هم خب واضحه، به خاطر اینکه هرچند خط پروژه در این نقاط مشخصه ولی به هر حال باید از روی این نقاط ارتفاع لبه ها به دست بیاد و از روی این ارتفاع لبه ها و پهناهای مختلفی که این قوسایی که میان فرض کنیم میشینن، فرض کنیم تو این قسمت باندها پهناشون یکسان نیست. مثلا تو این قسمت که در واقع بخشی از سوار رو مربوط به حالا سوار رو یا شونه مربوط به قوس تو این حالت لوپ ماست، مثلا فرض کنید از این نقطه تا این نقطه اینجا پهناها متغیره و خب به دست آوردن این در واقع ارتفاعات تو این که به نوعی که بتونه این ارتفاعات در واقع همخوانی داشته باشه با ارتفاعات مسیر اصلی کار سختیه، معمولا کار بسیار سختیه. سختم که میگیم نه به خاطر اینکه بحث حالا خیلی چیز فنی خاصی باشه، ولی از لحاظ محاسباتی کار مشکلیه. نرم افزار CSD مپ ویژگی‌هایی داره که این کار رو ساده میکنه و تو این فیلم آموزشی هدف ما بیشتر این توضیحات مربوط به این هست که حالا اول بالاخره نشون میدیم که چطوری یه سری مسیرهای طراحی و ترسیم میشه، بعد خط پروژه گذاریشون رو راجع بهش صحبت میکنیم که نهایتا مثلا توی فرض کنید مود پروفایلر برای هر کدوم از این رمپ و لوپا که اینجا هست مسیرهای مختلف خط پروژه هاشو میذاریم. البته حالا به هر حال توی این فیلم آموزشی شاید یکی دو تا از این موارد رو بیشتر نذاریم، ولی همون یکی دو مورد رو سعی میکنیم با تمام جزئیاتش صحبت کنیم و نهایتا هم این مسیرها رو ما در واقع مسیری که ایجاد میشه اینا رو انتقال میدیم توی در واقع برای آنالیز مقاطع ارزش توی نرم افزار CSDP، حالا هر کدوم از نسلاش. برای که این کار رو شروع بکنیم ابتدا من یه بحثی رو راجع به این بحث یه مثال حل شده رو بخوایم کار بکنیم. من سعی میکنم از ابتدا با یه فایل خالی شروع کنیم، در واقع فایلی که هیچی نداره، و اولین کاری که میکنم من یه فایل کد رو میخونم
با این مورد فایل ایمپورت داشتم اینه که این مسیری که الان بهتون نشون دادم فایل کدش رو بر ما فرستاده بودن که شامل 2 تا مسیر اصلی بود، مال طرفای حالا یکی از شهرستان‌ها بود. توی فولدر که البته دی اکسپش رو ساختیم، حالا دی اکسپش رو می‌خوایم وارد برنامه بکنیم. این اون منطقه است که همونطور که می‌بینین توی این منطقه اولا که اون فایلی که اومده شامل خطوط طراز توپوگرافی بوده و که در واقع خطوط طراز توپوگرافی هم به صورت یه سری آبجکت های الان خونده شده توی برنامه CST مپ از کد که وارد کردیم و 2 تا مسیر اصلی هم وارد شده. این خطوط طراز توپوگرافی الان اول من یه توضیح راجع به همین خطوط طراز توپوگرافی بدم. این خطوط حالت در واقع نقاشیشون وارد شده. ما میتونیم این قابلیت رو داریم که بتونیم توی نرم افزار CST مپ حالا غیر از این خطوطی که شکلش هست رویش رو درست کنیم به این صورت. این کارم لازم داریم برای اینکه میخوایم توی این مثالی که حل میکنیم راجع به بحث طراحی تقاطع هر کدوم از این مسیرها رو واقعا یه طولی ارزی برداشت کنیم و با توجه به شکل عوارض زمین کار رو انجام بدیم. این نکته رو من خدمتتون بگم که ما الان این در واقع فایلی که از کد خوندیم، خب این فایل فقط صرفا یه حالت جنبه نقاشی داره، یعنی یه شکلایی اومده توی نرم افزار CST مپ. در واقع خط طراز توپوگرافی رو ما داریم میبینیم اما فقط جنبه مشاهداتی داره، در واقع جنبه مشاهده داره و حالت رویه وجود نداره. به طور کلی تو نرم افزار CST مپ شما برای ایجاد رویه زمین چند تا کار مختلف میتونید بکنین. یکی که بحث مثلث بندی و نقاط در واقع نقشه برداری که بریزین توی نرم افزار و مثلث بندی بکنین. این مبحث رو تو فیلم‌های آموزشی دیگه راجع بهش صحبت خواهد شد. یه بحث دیگه، یک نوع رویه دیگه، رویه مربوط به در واقع نقاط لیزر اسکن هواییه که با هواپیما پرواز میکنه و یه سری با لیزر اسکن نقاطی رو میارن که توی نرم افزار CST مپ، حالا اینم توی یه فیلم آموزشی دیگه راجع بهش صحبت خواهد شد، یه رویه خاصی درست میکنه توی این حالتها به نام رویه فرکتال. یه رویه سومی هست که اسمش رو توی نرم افزار CST مپ گذاشته شده رویه کنتور یا کنتور سرفیس. در واقع روی کنتور که من الان نمونه‌ایشو اینجا میسازم ببینید که اون فایل کد من این دفعه سعی میکنم محتویات همون فایل کد رو بخونم منتها به نوع دیگه ای. میام تو منوی دیتا قسمت رید پوینتس دیتا و سلکت میکنم، یعنی اول بین این آپشن ها که در واقع نقاطی رو که من یه سری نقاط در واقع اون فایل رو میخوام بخونم، اون نقاطی هم که میخوام بخونم نقاط خطوط طراز توپوگرافی، یعنی همین چیزی که اینجا به صورت شکل خونده شد. منتها نقاطی رو که میخوام بخونم نمیگم به عنوان نقاط تین شناسایی کنه و میام میگم به عنوان نقاط رید از کنترل سرفیس شناسایی کنه. توی این حالت بین دو حالت MMD و MDB اینو روی حالت MDB میذارم. توضیحات و جزئیات هر کدوم از این موارد رو شاید توی فیلم آموزشی دیگه که راجع به بحث کلا نوع رویه هاست و حالا بحث روی فرکتال تفاوت این دو حالت رو میگیم، چون من بخوام تو هر کدوم از این جزئیات توضیح بدیم اون وقت بحث طراحی تقاطع ممکنه خیلی طولانی بشه. سلکت میکنیم این فایل همین پلان اتوکد 4.0 رو، لایه های مختلفش رو میاره. 2 تا لایه اینجا هست، لایه های میجر و ماینور. این 2 تا رو انتخاب میکنیم و استارت میکنیم. یه نام فایل هم اینجا میدیم، اسمش رو میذاریم توپو که در واقع اطلاعات روی کنتور رو با پسفند MMD الان برامون ذخیره میکنه. $31721 نقطه بود که اینا رو خوند و روی کنتورش رو درست کرد. حالا ببینیم منظور از این روی کنتور چیه. من اینو الان کنسل میکنم و یه ریجنریت دیگه هم میکنم.
همینجا میتونیم البته فایلمون هم یه سیو بکنیم. اول اسمشو من میذارم تست صرف یک. اولا این آیکون کره رو که گذاشته، کره زمین رو که گذاشته شده اینجا، این در واقع مربوط میشه به همون روی کنترل. تا قبل از که ببینیم روی کنترل چیه، من الان تمام آبجکت ها رو با این کلید یا حذف میکنم، یعنی برمیدارم نمایش رو. این کلید، این ابزار که این بغل هست، در واقع ابزاریه برای نمایش دادن نمایش یا در واقع نمایش ندادن یا عدم نمایش کلیه اجزا. یعنی هرچند که بحث لایه بندی و لایه توی نرم افزار هست، ولی اگه کاربر بخواد اجزای ترسیمی رو به یک بار نمایش بده یا در واقع حالا هایت کنه، میتونه با این ابزار کار کنه. به جای اون این ابزار رو میزنم. این ابزار مربوط به نمایش خطوط تراز توپوگرافیه. این چیزی که الان اینجا میبینین در واقع اگه حالا من این آبجکت رو روشن کنم و دقت کنین، میبینین که همون خط هست عملا. یعنی خط جدیدی نیست. من اگه الان اینو خاموش کنم و روشن کنم، شما خواهید دید که همون مجموعه خطوطه. فقط تفاوت این دوتا اینه که الان این یه رویه ساخته شده، یه رویه کنتوره که در واقع ارتفاع دارن و در واقع این رویه الان برای برنامه یه رویه قابل شناساییه از رویه زمین. این کار در واقع یه سیستم جدیدیه، یه رویه جدیدیه از لحاظ نو که تو نرم افزار، که در واقع تو این حالت ما نه مثلث‌بندی در واقع حالت نقاط تین و اینا نخوندیم، مثلث‌بندی نکردیم. یه مثلث‌بندی خاصی این سیستم انجام میده برای این که توی نرم افزارهای CSDP هم با روش کنترل اپروچ اومده. نمونه ای از این حالت اگه بخواید بدونید واقعا تفاوت این رویه با اون توپوگرافیایی که قبلا بود، خود تراز توپوگرافی که حالت نقاشی داشت، چی بود؟ اینه که شما میتونید الان دستور مثلا PL رو بزنید و این کلید، این ابزار رو هم روش کلیک بکنید. حالا یه نقطه کلیک بکنید و همینطور که دارین ماستون رو حرکت میدین، اگه کلید شیفت رو بگیرین، میبینید تو سمت راست براتون داره پروفیل طولی در همون زمین در حین حرکت برداشت میکنه، در واقع طول این خط. این به خاطر اینکه این رویه رو الان سیستم تونسته شناسایی کنه، در حالی که قبلا فقط یه سری خطوط در واقع دید سیستم خطوط نقاشی بود. این هم یه ابزاریه. حالا راجع به این مسائل توی بحث‌های فیلم‌های آموزشی دیگه صحبت می‌کنیم که هر کدوم این قابلیت‌ها به چه صورته. من دستم رو شیفت بردارم، حالا دیگه میتونم اینو همینطور ماوس حرکت بدم، ولی به محض که دوباره دستمو بذارم و شیفت رو بگیرم، برام طولی ارزی برداشت میکنه و یه شکلی از پروفیل طولی نمایش میده. این قسمت رو هم برای اینکه بخواید حذفش کنید، همین کلید رو ابزار رو دوباره بزنید تا برداشته بشه.